دو تا چیلر داریم با گاز R134A. چیلر صنعتی هست، تو محیطی با شرایط بسیار سخت کار می‌کنه. هر چیلر دو کمپرسور داره، 4 سیلندر ترین و 6 سیلندر ترین، 60 تن هستش. خب با هم دیگه چند تا مورد رو چک کنیم که جالب هست تو این چیلر. فشار روغن گیج دست چپ، گیج وسط دیسچارج رو 17 بار، گیج سمت راست ساکشن هست روی 2.5 بار. میایم رو چیلر بغل، دوباره اینجا فشار ساکشن 1.5 بار، دیسچارج 14.5 بار، فشار روغن بالای 5 بار. اولین نکته جالب اواپراتور چیلرهای ترین. ببینید اواپراتور چیلرهای ترین قابلیت داره گلولای داخلش نشست بکنه. توی این زمینه قابلیتش زیاد هستش. توی اواپراتور دبی سنجی نشدن اینا، باید دبی سنجی صورت بگیره، برآورد دبی صورت بگیره، محاسبه بشه، ببینیم آیا دبی گذری اواپراتور خوب هست یا نه. توی کمپرسورشون برگشت مایع بیداد مورد اول، پس اواپراتورها باید چک بشن. دومین مورد کندانسور هستش، با هم دیگه چک کنیمش. ببینید توی موقعیت چه وضعیتی داره. خب آلودگی رو ببینید روی کمپرسورها. توی چیلرهایی که کاربری صنعتی دارن معمولا این مشکلات وجود داره، پس بنابراین این کندانسور وضعیت و شرایط خوبی نداره. میتونیم یه طرحهای دیگه استفاده کنیم. به نظرتون چه طرحی میشه برای اینجا استفاده کرد که مشکل کندانسور رو برطرف بکنیم و چه کاری میتونیم برای اواپراتور انجام بدیم؟ با توجه به فشارهایی که دیدیم، با توجه به وضعیتی که داریم میبینیم، به نظرتون مشکلات این چیلر چیا هست؟